به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 14. خود را یک دوست جا بزنید، به عنوان یک جاسوس کار کنید. داوری: دانستن درباره رقیب شما بسیار مهم است. از جاسوسان برای جمع‌آوری اطلاعات ارزشمند استفاده کنید که شما را یک قدم جلوتر نگه می‌دارند. بهتر است خودتان جاسوس بازی کنید. در برخوردهای اجتماعی مؤدبانه کاوش کردن را بیاموزید. سوالات غیر مستقیم مطرح کنید تا مردم نقاط ضعف و نیات خود را آشکار کنند. هیچ مناسبتی نیست که فرصتی برای جاسوسی هنرمندانه نباشد. رعایت قانون: ژوزف دوین بدون شک بزرگترین دلال آثار هنری زمان خود از سال 1904 تا 1940 بود و تقریباً به تنهایی بازار جمع‌آوری آثار هنری میلیونر آمریکا را در انحصار خود درآورد، اما یک جایزه دلچسب از دست او گریخت. اندرو ملون صنعتگر قبل از مرگ دوین مصمم بود ملون را مشتری کند. دوستان دوین گفتند که این رویای غیر ممکن است. ملون مردی سفت و کم حرف بود. داستانهایی که درباره دوین خوش صحبت شنیده بود او را به روشی اشتباه مالش داد که او به وضوح نشان داده بود تمایلی به ملاقات با آن مرد ندارد. با این حال دوین به دوستان مشکوک خود گفت ملون نه تنها از من خرید خواهد کرد، فقط از من خرید خواهد کرد. او برای چندمین سال طعمه خود را دنبال می کرد و عادات، سلیقه ها و فوبیاهای مرد را یاد می گرفت. او برای انجام این کار به طور مخفیانه تعدادی از کارکنان ملون را در لیست حقوق و دستمزد خود قرار داد و اطلاعات ارزشمندی را از آنها به دست آورد. زمانی که او وارد عمل شد، ملون را به خوبی همسر ملون می شناخت. در سال 1921 ملون از لندن دیدن کرد و در یک سویت قصری در طبقه سوم هتل کلایرج اقامت داشت. دوین یک سویت دقیقاً زیر ملون در طبقه دوم رزرو کرد. او ترتیب داده بود تا خدمتکارش با خدمتکار ملون دوست شود و در روز سرنوشت سازی که برای حرکت انتخاب کرده بود پیش خدمت ملون به خدمتکار دوین گفت که او به تازگی به ملون در پوشیدن پالتویش کمک کرده و این صنعتگر به سمت راهرو در حرکت است تا به آسانسور برسد. پیش خدمت دوین با عجله به او کمک کرد. چند ثانیه بعد دوین وارد آسانسور شد و ملون آنجا بود. آقای ملون چطورین؟ دوین با معرفی خود گفت در راه به سمت گالری ملی هستم تا چند عکس ببینم. چقدر عجیب است که دقیقاً همان جایی بود که ملون در حرکت بود. بنابراین دوین توانست طعمه خود را تا جایی که موفقیت او را تضمین می کند همراهی نماید. او ذائقه ملون را از درون و بیرون می دانست و در حالی که این دو مرد در موزه پرسه می زدند نجیب زاده را با دانش خود خیره می کرد. یک بار دیگر به طرز عجیبی به نظر می رسید که آنها سلیقه های بسیار مشابهی دارند. ملون به طرز خوشایندی متعجب شد. این دوین نبود که او انتظارش را داشت. مردی جذاب و دلپذیر بود و به وضوح ذوق و سلیقه عالی داشت. هنگامی که آنها به نیویورک بازگشتند، ملون از گالری اختصاصی دوین بازدید کرد و عاشق این مجموعه شد. در کمال تعجب به نظر می رسید که همه چیز دقیقاً همانطوری کار کرد که او می خواست.
جمع آوری کند. تا پایان عمر او بهترین و سخاوتمندترین مشتری دوین بود. تفسیر: مردی به اندازه ژوزف دوین، جاه طلب و رقابت پذیر، هیچ چیز را به شانس واگذار نکرد. بال زدن آن چه فایده ای دارد؟ فقط امیدواریم بتوانید این یا آن مشتری را مجذوب خود کنید. مثل تیراندازی به اردک‌های چشم بسته است. خود را با کمی دانش مسلح کنید تا به هدف خود برسید. ملون دیدنی ترین شکار دوین بود، اما او از بسیاری از میلیونرها جاسوسی کرد. با قرار دادن مخفیانه اعضای کارکنان خانوار مشتریانش در لیست حقوق و دستمزد خود، به اطلاعات ارزشمندی درباره آمدن و رفتن اربابشان، تغییرات ذائقه و سایر اطلاعاتی از این دست که او را یک قدم جلوتر می برد دسترسی پیدا می کردند. یکی از رقیبان دوین که می خواست هنری فریک را مشتری کند، متوجه شد که هر وقت او به دیدن این نیویورکی ثروتمند می رفت، دوین قبل از آن آنجا بود. انگار حس ششم دارد. به نظر دیگر دلال‌ها دوین همه جا حضور داشت و همه چیز را قبل از آنها می‌دانست. قدرت‌های او آنها را دلسرد کرد تا اینکه بسیاری به سادگی از دنبال کردن مشتریان ثروتمندی که می‌توانستند یک فروشنده را ثروتمند کند دست کشیدند. قدرت جاسوسی ماهرانه چنین است: شما را قدرتمند و روشنبین جلوه می‌دهد. همچنین شناخت شما از علامت شما می‌تواند شما را جذاب به نظر برساند. بنابراین می توانید خواسته های او را به خوبی پیش بینی کنید. هیچ کس منبع قدرت شما را نمی بیند و آنچه را نمی بیند نمی تواند بجنگد. حاکمان از طریق جاسوسان مانند گاوها از طریق بو، برهمنها از طریق کتاب مقدس و بقیه مردم از طریق چشمان عادی خود می‌بینند. نکات کلیدی در قدرت: در قلمرو قدرت هدف شما کنترل بر رویدادهای آینده است. پس بخشی از مشکلی که با آن روبرو هستید این است که مردم تمام افکار، احساسات و برنامه‌های خود را به شما نمیگویند. با کنترل آنچه میگویند آنها اغلب مهمترین بخش‌های شخصیت خود را پنهان نگه می‌دارند. ضعف‌ها، انگیزه‌های پنهان و وسواس‌های فکری نتیجه این است که شما نمی‌توانید حرکات آنها را پیش بینی کنید و مدام در تاریکی هستید. ترفند این است که راهی برای کاوش در آنها، پیدا کردن اسرار و مقاصد پنهان آنها پیدا کنید، بدون اینکه آنها بدانند در حال انجام چه کاری هستید. این کار آنقدرها هم که فکر می کنید سخت نیست. یک جنبه دوستانه این امکان را به شما می دهد که اطلاعات دوستان و دشمنان را به طور مخفیانه جمع آوری کنید. اجازه دهید دیگران با فال مشورت کنند یا کارت های تاروت را بخوانند. شما ابزار دقیق تری برای دیدن آینده دارید. رایج ترین روش جاسوسی استفاده از افراد دیگر است، همانطور که دوین انجام داد. روشی ساده، قدرتمند و در عین حال مخاطره آمیز است. مطمئناً اطلاعاتی را جمع آوری خواهید کرد، اما کنترل کمی بر افرادی ندارید که کار را انجام می دهند. شاید آنها به طور نادرست جاسوسی شما را فاش یا حتی مخفیانه علیه شما مخالفت کنند. خیلی بهتر است که خودتان جاسوس باشید. در حالی که مخفیانه اطلاعات را جمع آوری می کنید، به عنوان یک دوست ظاهر شوید. تالیران، سیاستمدار فرانسوی، یکی از بزرگترین دستاندرکاران این هنر بود. او توانایی عجیبی داشت که اسرار مردم را در مکالمه مؤدبانه پنهان کند. یکی از معاصران او، بارون دو
نوشته ذهن و ظرافت مکالمه اون رو مشخص کرد. اون دارای هنر پنهان کردن افکار یا کینه‌توزی خود در زیر پرده شفاف القاءات بود، کلماتی که بیش از این چیزی رو بیان می‌کنند. اون فقط در مواقع لزوم شخصیت خودش رو نشون میداد. نکته کلیدی در اینجا توانایی تالیران برای سرکوب خود در گفتگوست تا دیگران را وادار کنند بی‌پایان درباره خودشان صحبت و ناخواسته اهداف و برنامه‌های خود را آشکار کنند. در طول زندگی تالیران مردم می‌گفتند که او یک مکالمه گرای فوق‌العاده است، اما در واقع او خیلی کم حرف می‌زد. او هرگز درباره ایده‌های خود صحبت نمی‌کرد. او دیگران را وادار کرد که خود را فاش کند. همچنین بازی‌های دوستانه برای دیپلمات‌های خارجی و گردهمایی‌های اجتماعی ترتیب می‌داد که با دقت حرف‌های آنها را می‌سنجید، اعتماد را از بین آنها بیرون می‌کشید و اطلاعات ارزشمندی را برای کارش به عنوان وزیر خارجه فرانسه جمع‌آوری می‌کرد. در کنگره وین 1815 او جاسوسی خود را به روش‌های دیگری انجام داد. آنچه را به نظر راز می آمد فاش می کرد. در واقع چیزی را که خود ساخته بود، سپس واکنش‌های شنوندگان خود را تماشا می کرد. به عنوان مثال، او ممکن بود به جمعی از دیپلمات‌ها بگوید که منبعی موثق فاش کرده است که تزار روسیه قصد دارد ژنرال ارشد خود را به جرم خیانت دستگیر کند. با تماشای واکنش دیپلمات‌ها به این داستان ساختگی، او می‌دانست که کدام یک از آنها بیشتر از تضعیف ارتش روسیه هیجان زده شده‌اند. شاید دولت‌های آنها طرح‌هایی درباره روسیه داشته باشند. همانطور که بارون فون گفت، تالیران یک تپانچه به هوا شلیک میکنه تا ببینه که چه کسی از پنجره بیرون میپره. در مجالس اجتماعی و برخوردهای بی خطر توجه کنید. این زمانی است که گارد مردم از کار افتاده است. با سرکوب شخصیت خود می توانید کاری کنید که آنها چیزهایی را فاش کنند. درخشش مانوف در این است که علاقه شما را به آنها با دوستی اشتباه می گیرند تا نه تنها یاد بگیرند، متحد شوید. با وجود این، شما باید این تاکتیک را با احتیاط و دقت انجام دهید. اگر مردم مشکوک شوند که شما رازهایی را از آنها در پوشش گفتگو بیرون می آورید، به شدت از شما دوری می کنند. بر گفتگوی دوستانه تأکید کنید، نه اطلاعات ارزشمند. جستجوی شما برای اطلاعات نمی تواند خیلی واضح باشد، یا سوالات کاوشگر شما بیشتر از اطلاعاتی که امیدوارید به دست آورید. اطلاعاتی از خود و مقاصدتان آشکار می کند. ترفندی برای تلاش در جاسوسی از لاروشفوکان آمده است که نوشت صداقت در مردان بسیار کمی یافت میشه و اغلب زیرکانه ترین ترفند صداقت تا اعتماد به نفس و اسرار فرد دیگر رو به چنگ بیاره. به عبارت دیگر، با تظاهر به اینکه قلب خود را برای شخص دیگری آشکار میکنید، احتمال بیشتری برای افشای اسرار خود در آنها ایجاد می نمایید. به آنها یک اعتراف دروغین بدهید و آنها اعترافی واقعی به شما خواهند داد. ترفند دیگری توسط آرتور فیلسوف شناسایی شد که پیشنهاد کرد به شدت با افرادی که در حال گفتگو با آنها هستید متناقض باشید تا آنها را تحریک کنید. کنترل را بر کلمات خود از دست بدهید. آنها در واکنش عاطفی خود انواع حقایق را درباره خود آشکار می کنند. حقایقی که بعداً می توانید علیه آنها استفاده کنید.
یکی دیگر از روش‌های جاسوسی غیر مستقیم این است که افراد را آزمایش کنید، یعنی تله‌های کوچکی بگذارید که آنها را وادار می کند چیزهایی درباره خودشان فاش کنند. خسرو دوم، پادشاه معروف ایرانیان در قرن هفتم، راه‌های زیادی برای دیدن رؤیای خود بدون ایجاد شک داشت. مثلا اگر متوجه می شد که 2 نفر از درباریانش با هم دوست شده اند، یکی را کنار می زد و می گفت که اطلاعاتی دارد که نشان می دهد دیگری خیانتکار است و به زودی کشته می شود. پادشاه به او می گفت که بیش از هر کسی به او اعتماد دارد و باید این اطلاعات را مخفی نگه دارد. سپس 2 مرد را با دقت تماشا می کرد. اگر می دید که مرد دوم در رفتارش با شاه تغییری نکرده است، به این نتیجه می رسید که دربار اول راز را پنهان کرده بود و سریعا مرد را ارتقا می داد. سپس او را به کناری می برد تا اعتراف کند: من قصد داشتم به دلیل اطلاعاتی که به من رسیده بود شما را بکشم، اما وقتی موضوع را بررسی کردم متوجه شدم که صحت نداره. از سوی دیگر اگر فرد دوم با گوشه‌گیری و تنش از شاه دوری می کرد، خسرو می دانست که راز فاش شده است. او دومین فرد را از دربار خود منع می کرد و به او می گفت که کل کار فقط یک آزمایش بوده است. اما با وجود اینکه آن مرد هیچ اشتباهی نکرده است، دیگر نمی تواند به او اعتماد کند. با این حال اولین فرد رازی را فاش کرده بود و خسرو او را از تمام پادشاهی خود محروم می کرد. ممکن است شکل عجیبی از جاسوسی به نظر برسد که نه اطلاعات اولیه بلکه شخصیت یک فرد را نشان می دهد. اغلب این بهترین راه برای حل مشکلات قبل از بروز آنهاست. با وسوسه کردن افراد به اعمال خاص، شما درباره وفاداری، صداقت و غیره از آنها یاد می گیرید. این نوع دانش اغلب از همه ارزشمندتر است. با مسلح شدن به آن می توانید اقدامات آنها را در آینده پیش بینی کنید. تصویر: چشم سوم جاسوس. در سرزمین 2 چشم سوم دانایی یک خدا را به شما می دهد. شما بیشتر از دیگران می بینید و عمیق‌تر در آنها می نگرید. هیچ کس به جز شما از چشم در امان نیست. قدرت: دلیل اینکه هرگاه یک فرمانروای زبردست و سردار دانا حرکت می کند، بر دشمن غلبه می نماید و دستاوردهایش از انسانهای معمولی پیشی می گیرند. اطلاعات قبلی آنها از وضعیت دشمن است. این اطلاع قبلی را نمی توان از ارواح، خدایان، قیاس یا وقایع گذشته و محاسبات نجومی استخراج کرد، بلکه باید از افرادی که موقعیت دشمن را میشناسند از جاسوسان دریافت کرد. تغییر رویکرد: اطلاعات برای قدرت بسیار حیاتی است، اما همانطور که از افراد دیگر جاسوسی می کنید، باید آماده باشید تا آنها نیز از شما جاسوسی کنند. پس یکی از قوی ترین سلاح‌ها در نبرد برای اطلاعات دادن اطلاعات نادرست است. همانطور که وینستون چرچیل گفت: حقیقت اونقدر با ارزشه که همیشه باید یک گارد مخصوص دروغ حضور داشته باشه. شما باید خود را با چنین گاردی محاصره کنید تا به حقیقت شما نفوذ نکنه. با قرار دادن اطلاعات مد نظر خود بازی رو کنترل می‌کنید. در سال 1944 ناگهان حملات موشکی نازی‌ها به لندن تشدید شد. بیش از 2000 بمب پرنده بر شهر افتاد و بیش از 5000 نفر را کشت و تعداد زیادی را زخمی کرد. با این حال آلمانی‌ها به طور مداوم اهداف خود را از دست می‌دادند. بمب‌هایی که برای پل تاور
یا پیکادلی در نظر گرفته شده بسیار کمتر از شهر بودند و در حومه‌های کم جمعیت فرود آمدند. این بدان دلیل بود که آلمانی ها در تعیین اهداف خود به عوامل مخفی که در انگلستان کار گذاشته بودند اعتماد کردند. آنها نمی‌دانستند که این عوامل کشف شدند و به جای آنها ماموران تحت کنترل انگلیسی اطلاعات فریبنده‌ای را به آنها می‌دهند. هر بار که بمب‌ها می‌افتادند دورتر و دورتر از اهدافشان برخورد می‌کردند. در پایان کارزار آنها روی گاوهای کشور فرود آمدند. بنابراین با دادن اطلاعات اشتباه به افراد یک مزیت قوی به دست می آورید، در حالی که جاسوسی به شما چشم سوم می دهد. اطلاعات نادرست یکی از چشمان دشمن شما را خاموش می کند. یک غول یا پهلوان یک چشم همیشه هدف خود را از دست می دهد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.